امی چوچککای خود چه قسم نگهداری میشه؟ دانه برش چی بتم؟ آبشان چی باشه؟ محلشان یا نمو جایی بوده باشن به چی قسم باشه؟ درجه حرارت ده چند باشه؟ رطوبت ده چند باشه؟ کدام اشتباهات باید تکرار نکنم که سبب تلفات چوچه نشه؟ اکسیژنشان چه قسم باشه؟ کدام منبع گرمایشی رو در نظر بگیریم؟ این سوالاتی است که در نگهداری چوچه های خرد هر دوست ما از خود میکنه و در فکرشان میباشه که اگر چوچه های خرد بیارم به چی سیستمی را نگهداری کنم. امروز هم ما در این ویدیو و در این ولاگ در خدمت شما قرار دارم که این ویدیو را براتان معلومات بدم. دوستای عزیز سلام، وقتان بخیر. امید که جور و صحتمند و سرحال باشین و از گزند روزگارم دامن باشین. بازم به یک سلسله ویدیوهای ما و یا به یک ولاگ دیگر ما خوش آمدید. قرار است که بخیر یک ما با شما و مهمان شما باشم. ای که نگهداری چوچه های یک روزه به چی طور میشه و سیستم خودم به چی طور است و چه قسم خودم نگهداری میکنم. میخوایم که تمامش براتان معلومات بدم و امید است که شما تا پایان این دوره با ما همراه باشین. البته ما یک کم جر پنجر است، مشکل نداره، خواب بودم یک دو ساعت. فعلا ما دیگر از به خاطر نماز خیستم از خواب. خب خواستم که ویدیوهای آموزشی رو بخیر براتان آپلود کنم. میریم بخیر. ما در بیرون قرار دارم. شما مرغکار دیده میتونین، این مرغکای ما است که دیگه نه 4.5 ماه یک روز فکر کنم از 4.5 ماه سپری شده و شما دیده میتونین که در تخم گذاریم شروع کردن. البته استرالوف کمتر تخم دادن در چند روز و نسل فیومی ما بیشترشان سر تخم آمده. البته تا فعلا ما خرازا را همراهشان یک جای نکردیم. این است تخمای امروزشان. اینی تخما که هستن به امکان زیاد که از استرالوف است. از استرالوف است و اینی خورترک ها که هست از فیومی است، چون وزن تخم فیومی که هست پایین تر می باشه. خب این مرغک هم سر تخم میاین انشالله. ما براتون میگم که چی وقت بخیر اما تخم دهیشان با 50% میرسه. خب میریم بخیر داخل سالون که ما براتون بگم که روز اول، روز دوم، روز سوم، روز دوم تا روز سوم، شروع روز سوم ما براتون میخوایم ویدیوش یک جای معلومات براتون بدیم که کدام کارا را کردیم، دانه چی برشان دادیم، به چی صورت از ماشین کشیدیم و داخل اتاق بردیم، کدام چیزها را باید در نظر بگیریم. تمامش معلومات میتونم. شما چند تصویر از مرغک‌ها ببینید. من میرم به خیر طرف سالون چوچه های خرد و اونجا براتون معلومات میتونم به چی شکل امی چوچه کار. آمدیم داخل سالن و ما براتون میگم که کدام چیزها را در نظر بگیریم. خیلی خلاصه میگم. تاویی که من میرم دواها را میارم براتون که در روز اول دوم به کار میروه. شما یک قلم کتابچه را کتان بگیرین. اگر از تجربه ما استفاده میکنین، شما یک قلم کتابچه را بگیرین. چیزایی که من براتون میگم امور نوت بگیرین. خب من برم دوا را بیارم. شما چند تصویر از این چوچک کار با هم تماشا کنین. خب دوستای عزیز، ما دواها را آوردم همینجا کنار خود ماندم. دانه دانه براتون میگم که چی چیزا را در روزهای اول استفاده میکنیم. دوستای عزیز، وقتی که ویدیو اولی رو براتون آپلود کردم که شما به چی سیستم اینمی جایتان جور کنین، چی موارد در نظر بگیرین. اگر او ویدیو را ندیدین
ما لینک شده خود ویدیو میمونم، در کامنت برین، در دسکریپشن در پایین شما ویدیو رو دیده میتونین، اونجا قرار میتونم، همچنان در بالا لینکش براتون قرار میتونم. حتما او ویدیو رو ببینیم. قبل از اینکه چوچه را وارد فارم میکنیم باید کدام چیزا رو در نظر بگیریم. خب دوستای عزیز، وقتی که جای ما آماده شد، درجه حرارت اتاق ما بالا رفت، چوچگکا را از ماشین انتقال میتیم به داخل سالن. وقتی که شما به سالن آوردید، احیانا کسایی هستن که مثلا خودشان ماشین نداره و از بیرون خریداری میکنه. شما از همون فارمداری که خریداری میکنین که ماشین داره و چوچه را از پیشان میگیرین، شما پرسان کنین که همین چوچگکا چند ساعت در ماشین نگهداری شده. بعد از تولد از وقتی که از تخم میبره، حدود باید 24 ساعت، حداقلش 24 ساعت، 32 ساعت تا 38 ساعت داخل ماشین باید نگهداری شود، به خاطر از اینکه بند ناف خود کش کنه. بعض دوستا هست من میبینم اکثریت جای بند ناف خود کش نکرده، روی میکنه برای دوستا که کلان صدمه میرسانه و سبب تلف جوجه میشه. جوجه هنوز بند ناف خود کش نکرده، سیستم گوارشش فعال نشده و او رو میگیره برای دوستای ما میته. نه خیر، شما از هر جایی که چوچه میخرین برش بگین حداقل 30 ساعت، 24 ساعت، 32 ساعت برای ما چوچه نگهداری کنین. اگر براتون با نکرد پروسه انتقال است تا 48 ساعت هیچ کدام مشکل نداره. زرده تخم مرغ در وجود چوچه می باشه و با دانه ضرورت نداره. اکثریت وقت کم آب میشه، کدام مشکل نداره، ولی او را میتونین که این چی کنین. ولی اگر بند ناف خود کش نکنه، یک اندازه زرده خود جذب نکنه و از امون زرده که داخل تخم در وجود زیا قرار داره تغذیه نکنه، وقتی که شما دانه برش بتین، اگر چی که 8 ساعت 9 ساعت برزی دانم نداده باشین، اونو به میکروب تبدیل میشه، چون امون زرده تخم مرغ به مصرف نمیرسانه و از دانه از جیره غذایی که ما برشان میتیم به مصرف میرسانه. اونو به شکل میکروب میماند در وجودش و باعث صدها امراض میشه که از جمله سالمونیا و بندش و بعض مشکلات گوارشی دیگه است که به وجود میاد. خب این مسئله رو براتون گفتم که پاک کنین، همراهشان صحبت کنین. خب میایم روی ذکر وقتی چوچه ها رو داخل سالون آوردین و گزینه اوله که براتون گفتم تعقیب کردین. بعد از اینکه چوچه ها رو داخل سالون آوردین، شما برای 2 ساعت نه آب برشان در اختیارشان قرار بتین، نه دانه در اختیارشان قرار بتین. وقتی که جوجه ها رو داخل سالون ریختین، شما کوشش کنین که در بینش نگردین. 2 ساعت اولی یا را بگذارین که کت جای خود آشنا پیدا کنه، یا گنگس می باشن، مشکلات خیلی سخت تیر کرده می باشه. وقتی که یک چوچه از تخم خارج میشه در مرحله هچر، بیشترین انرژی خود دست میده. شما کوشش کنین که در بینش نگردین. 2 ساعت اول بگذارین که چوچه ها خواب خود کنه، خوابشان یک اندازه پوره شوه و اونمو سیتش تمام شوه. بعد از 2 ساعت به خاطر از اینکه بیشترین انرژی خود ای به مصرف رسانده می باشه، بیرون آمدن از تخم بیشترین انرژی خود به مصرف رسانده می باشه، لازم است، ضرور است که ما و شما باید سطح انرژی بدن زیاره بالا ببریم. که به خاطر ازو میتونین از سیرم استفاده کنین به نام نواگرو یا کمباسیول و همچنان بعضی میتالایز فورت از شما میتونین از استفاده کنین. اگر احیانا شما این سیرم نداشتین، در هر دواخانه حیوانی که برین که بگین که برای سیرم برای ما بتین، برای چای خورد براتان میته. خوب وقتی اگه سیرم نداشتین چی کار کنین؟ فقط بعد از 2 ساعت 90% آب و 10% بوره، 90% آب و 10% بوره، یا مثلا 1 کیلو یا 2 کیلو گر با 10 لیتر آب میتونین یک جای کنین. اینمی آب و گره دیگه دانه در اختیارشون قرار نمیتین تا 8 ساعت 9 ساعت یا 14 ساعت، حداقل 6 ساعت 8 ساعت باید در اختیارش قرار بتین. چون اولین چیز که یا بخورن باید شیرین باشه که اونمو انرژی بدنشان بالا ببره و یک اندازه شیرینی هم در جذب زرده کمک میکنه. این مسئله رو در نظر بگیریم. بعد از 8 ساعت شما که فرشتان دیدین که مثلا اولین مدفوع خود کرد چوچه ها و به شکل این چی می باشه، سبز رنگ می باشه، شما بدانین که یا اینمی چوچه ها سیستم گوارشش فعال شده
و فعلا وقت زی است که دانه را برش بریزیم. دانه چیست؟ دانه ما روز اول و دوم معمولا شما در تصویر دیده میتونین که ما جواری را همراه پوره برشان میکس میکنیم. چون اگر جوجه ها اقدر با دانه و با آب بلدیت داشتن نمی باشه، شما کوشش کنین که همراهش بوره اضافه کنین که اگر به اندازه کم بخوره نوش جان کنه اونمو سطح انرژی بدنشان بالا بره. روز اول و دوم دانه را در نظر بگیریم. اینمی آرد جواری است و اکثریت دانه بچه شما دیدن میتونین که خیلی کلان است و ایر چوچه ها خوردن نمیتونه. ایر روز دوم بعد از پیشین برشان شما خوب میده کنین، یک اندازه نم برش بتین، بعد از او در دستان بمالین، خود زی میده میشه. فعلا ویدیویی را که من ضبط میکنم در روز ششم جوجه ها قرار داریم. روز ششم جوجه هاست که کدام مشکل نداریم. فعلا دانه نمبر 4 را برشان اضافه. بعد از اینکه آب شیرین برش دادین، بعد از آب شیرین فقط برای 4 ساعت شربت جیتی فار میتیم. زردکش است و محافظت از امو جگرش میکنه. بعد از اینکه 8 ساعت 10 ساعت یا 14 ساعت آب شیرین دادیم، بعد از او شربت جیتی فار در اختیارشان قرار میتیم. یا 1 cc شد 2 لیتر آب یا در 1 لیتر آب 2 cc. این نظر به وضعیت چوچه عیار میشه. بعد از اینکه 4 ساعت از این سپری شد، از طرف شب فقط در مشب اول که قرار داریم اونمو نواگرو که سیرم است برشان میدیم. شروع روز دوم اول 4 ساعت برشان آب ساده میمانیم که وجودشان به آب ساده هم ضرورت داره. بعد از اون معمولا من خودم به خاطر اینکه چوچه ها که هستن در روزهای اول و دوم و سوم یا اسپا ضعیف می باشه، چون اونمو غضروف یا استخوان یا اونمو هر چی که میگن که در پایشان شامل است ضعیف می باشه و اقدر اینچی نمی باشه، قوی نمی باشه. و سیلینیم ای به خاطر من میتونم که یکی خوب برزی ما بمب انرژی برشان میگیم. و دوم از فلجی پا خیلی کمک میکنه که مثلا پای چوچه ها فلج نشه. ما به خاطر ازی استفاده میکنم. یک مسئله ایره از طرف روز برای 8 ساعت برشان میتیم. بعد از اون شربت اونمو ما شما لایزویت میگیم، ولی فعلا شربت لایزویت اکثریتش تاریخش دیر است و نمیتونیم کور در دواخانه پیدا کنیم چون پاکستانی بود. شما میتونید از شربت های داخلی اینمی بعضی شرکت های ما که هست تولید میکنه. شربت نورتابول به فکرم برش میگه که ویتامین B1 B6 B12 و همچنان لایزین هم داره. ترکیبشون هم ترکیب قبلی است و نتیجهشون مثبت است. فقط وقتی که خریداری کردین شما اینمی شربت دیگه حاوی اینچی نمی باشه، B1 و B6 و B12 نمی باشه. در داخل قوطیش ببینین یک دانه پودرک است، اونمو را داخل زمین آب زی یک جای میکنین و شربتتان آمده میشه. مکمل ما برشان شربت لایزویت یا اونمو بی کمپلکس برشان میتیم. و دانشم گفتم به می سیستم درجه حرارت فارمتان باید در هفته اول 7 روز اول 34 درجه 33.5 درجه الی 35 درجه باشه. رطوبت خیلی مهم است، باید 65 60 55 قابل قبول است، کدام مشکل نداره. در این روزا رطوبت خیلی در فارم هوا گرم است، کم میاریم، باید رطوبت بالا ببرین. اگر رطوبت نباشه سبب بندش میشه و همچنان چوچه ها تنفس خوب کشیده نمیتونه، باعث مشکلات تنفسی میشه. و سیستم گرمایشیش شما دیده میتونین که من از بخاری استفاده میکنم. این میال مرقای ما سر کردم مکمل، ولی بخاری گازی یک بدی که داره که 1 کیلو گاز به مصرف میرسه 19 کیلو اکسیژن به مصرف میرسه. یعنی به خاطر سوختاندن 1 کیلو گاز ما و شما 19 کیلو اکسیژن ضرورت داریم که به مصرف میرسه. از ما واقعش اونجا فعال است، بعض اوقات اون رو این پرده رو هم چیدن اما بالای تیر مکمل باز است و اینجا چندین سوراخ شما دیده میتونین. از طرف روز خود مکمل باز است ولی از طرف شب که هوا یخ میشه ما را بند میکنیم، ولی چندین سوراخ شما دیده میتونین. از اینجا مکمل هوای تازه میایه، اکسیژن برای چوچه ها میرسه. و به خاطر زی که سر زیاره نگیره باز ما یک نل جداگانه نصب کردیم
کنم بخارات خود زمین داخل اینچی بره به بیرون انتقال پیدا کنه، چون خود گازم بوی داره. شما ایرم در نظر بگیرین. اینمی کارایی بود که در روز اول و دوم در نظر میگیریم. دیگه کدام چیز خاص نداره که ما شما ترس داشته باشیم که چوچه های یک روزه چه قسم نگهداری میشه ولی چه قسم است مشکل است. نه، مشکل است برای کسی که نفهمه، ولی جدا برای هر کدامتان گفتم. و درباره این سالون حتما این ویدیو رو ببینیم که چرا ما یا اینو گرفتیم که ویدیوش براتون در دسکریپشن کانال برید، اونجا پیدا میکنین این ویدیو را. و همچنان ما گفتم که در روز ششم قرار داریم. فرش ما فعلا بوریاره است. 3 روز 4 روز اول معمولا ما مکمل کاغذ فرش میکنم. کور در ویدیوی قبلی ما براتون گفتم که موجود بود، ولی فعلا چوچه ها نمو خدا روز ششمشان است. خوب وزن گرفتن چوچه های فعال است. خوب چوچه گرفت ما البته در 2 روز اول هیچ یک دانه تلف هم نداریم و یک دانه کور خداوند برای ما تحفه داده بود از ماشین برآمده که ما تا وقتی که نگهداری میکنیم تا که خودش تلف نشه. اگرچه برای ما مشکل است که مثلا پیدا کردنش، ولی او را آبم میتیم، دانم میتیم و تا وقتی که خودش تلف نشده ما نگهداری میکنیم. ولی در حساب فارم دارید چوچه هایی که میبینی که تلف شدنی است، او را باید روز اول از فارمت حذف کنی، به خاطر که یکی وقت تو را ضایع میکنه، دوم اون نتیجه نمیده، زنده نمیمونه. ولی کور دیگه اون فکر کنم که از طرف خداوند برای ما یک تحفه بود و ما نگهداری میکنیم تا وقتی که شما نگهداری میکنیم. از در حساب چوچه کشی بعضی چوچه های ما هست یک دو دانه است که مقد نداره ولی تا فعلا زنده است که خودمون ایران برای شما دید و اونمو شکمشان به طور پوندیده که به حد من اینجا نمیتونم کورا پیدا کنم در این چوچه که نمیفهمم در کجاستن. خب دوستای عزیزی دمی مراحل در نظر بگیرین. این ویدیوی روز اول دوم بود. خدا کنه که بایتان خودتان نوٹ گرفته باشین این مسائل. فقط اینمی دواها را در نظر میگیریم، همین دواهایی را که براتون معرفی کردیم. دیگه کدام چیز خاص ضرورت نداریم. مسائل بندش اگه پیش میاد ما و شما به فلش ضرورت داریم، با بعضی چیزهای دیگه مثلا ایتو خاص ضرورت نداریم. فقط هفته اول هفته دوم اینمی دواها ضرورت ماست. یک اگر بندش مسائل بندش پیش بیاد باز ما و شما میتونیم که از همون فلش برای 4 ساعت استفاده کنیم. یک دفعه چون چوچه ها را ایصال میکنیم و اون مرودهشان پاکسازی میکنیم و یک اندازه چوچه ها را ضعیف میکنه، از وزن میمانه، ولی دیگر رای حل نیست. کوشش کنین اول بندش که پیش میاد اگر تعدادش کم باشه زود دوار شروع نکنین. هیچ زود دوار شروع نکنین. ببینین اگه مسئله بیشتر شد، بندش بیشتر شد، باز میتونین از دواهای بندش استفاده. دیگه کدام چیز ضرورت نداریم. اکثریت دوستا برای من مسیج میکنه دواخانه رفته صدها دوا را برشان داده. در ضرورت نیست. اونمو دوا که مثلا به 2000 یا 2500 افغانی خریداری میشه، بعضی دوستای ما به 7000 8000 افغانی میرن خریداری میکنن که ضرورت نیست. چیزی که میگم براتون از امی استفاده کنین، هم اقتصادی میه، هم نتیجه موثر میته براتون. خب منتظر ویدیوی روز سوم تا روز سوم، چهارم، پنجم که 3 روز ما فلور فینیکل استفاده میکنیم به خاطر سالمونیا، به خاطر که بعضی امراض است که از مادر از ملد به خود زمو چوچه ها انتقال پیدا میکنه و او ضرور است که ما شما بتیم. و همچنان در بخش سالمونیا و بندش و بعضی مسائل تنفسی CRD که ما داریم کمک میکنه. تا او ویدیو شما را به خداوند یکتا میسپارم و همچنان خدا کنه این ویدیو را تا آخر تماشا کرده باشین و اگر خوشتان آمد یک لایک کنین و اگر سوال باقی مانده باشه میتونین که در کامنت از ما پرسان کنین. تا ویدیوی روز سوم و چهارم و پنجم شما را به خداوند یکتا میسپارم. بدرود.